تازه حالا شما از این فسق و فجور دارید. خب اگر ما که به شما کاری هم نداشتیم، پس چرا کارشکنی میکنید؟ فسق فجر بی دین ها، چرا کارشکنی میکنید؟ شما اگر خودتان خدمت امیرالمؤمنین علیه السلام نمی کنید، شما یک موقف ولایی، یک کار در راه نصرت حضرت زهرا سلام الله علیها انجام نمی دهید، چرا یک کسی دیگر اگر میخواد انجام بده در برابر او جبهه میگیرید؟ شما ملاعن، شما فسقه فجر، شما در برابر این همه بدعت ها، کفرهای خامنه ای نه تنها ساکت هستید، همیاری هم میکنید. میدانید که امروز مردم ایران از دین برگشته، علتش کیست؟ علتش خامنه ای و خمینیه و علتش سکوت علمای شیعه است. خود خامنه ای در سخنرانی‌های خود مکرر متذکر می شود که اگر این نظام سقوط بکند بزرگترین لطمه را روحانیت میخورد. کاملا این درسته، کاملا این درسته، چون روحانیت آمده گدای در خامنه ای شده، چون روحانیت آمده مانند سگ دم میزنه بر دربار خامنه ای. به این خاطره، و الا اگر روحانیت حسابش را از نظام ایران جدا میکرد، خامنه ای سقوط بکنه نکنه، روحانیت و مرجعیت حوزه علمیه پابرجا میماند، چون حساب اینها جدا میشد. اما امروز اینطوری نیست. روحانیت امروز مداح دربار شده، مرجعیت امروز مداح دربار شده، امروز آلت دست یک فاسق فاجر، یک بنی امیه و بنی عباس حاضر شده. روحانیت و مرجعیت امروز حالش اینه. و مرکز اغلب گمراهی ها و جهالت های شیعه و بیدینی شیعه علمای شیعه شدند، مراجع شیعه شدند. من تنها از طلاب و اینا و طلاب که غرب زده از اونا گلایه ندارم، از اونا گلایه ای نیست. علمای شیعه، علمای سنتی که خودشان را سنتی میدارن، در این مسئله خیلی مسئولیت دارن، خیلی زیاد مسئولیت دارن. اون قدر که این آقایون مصلحت بیت خود، مصلحت مرجعیت خود را می اندیشن، یک صدمش آیا به فکر ولایت امیرالمؤمنین علیه السلام و ولایت ائمه اطهار علیهم السلام هستن؟ کلا و ابدا نیستن، کلا و ابدا نیستن. همه فکر و ذکر اینها مرجعیت خودشان، مصلحت بیت خودشان که این چطور مقلدین بیشتر میشه، چطور وکلای ما بیشتر میشه، چطور خمس از فلان تجار چطور بکنیم، همش به این فکر و ذکر هستن اینا. فسقه فجر. خدا از شما بازخواست بکنه، خدا از شما بازخواست بکنه.